نون خا يا حا با جيم با ميم يا ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا لام نون با نون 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 تا يا نون يا تا نون ثا نون نون يا نون حا ثا خا با جيم تا حا تا يا جيم با صاد حا با خا تا با جيم تا با ها يا ها تا ها يا ها با ها ألف با ها ميم تا